این بار توی کانال ابریشم با آموزش روباندوزی روی رانر در خدمت شما هستم. از اونجایی که تعداد گل‌هامون زیاده، این آموزش توی 2 قسمت تقدیم شما میشه. مثل همیشه لایک و سابسکرایب فراموش نشه و با همدیگه بریم آموزش رو شروع کنیم. قسمت پیچدار کارگاه رو میذاریم زیر و قسمت ساده اون رو قرار میدیم رو. کاملا باید محکم قرار بگیره. مرکز گل رو من مشخص کردم. 5 تا 6 و ممکنه تا 7 گلبرگ قسمت بالای گل رو دوخت میزنم. از سمت داخل به سمت بیرون این دوخت انجام میشه. عرض روبان 25 میلیمتر. یه مقداری شل میگیرم تا کاملا برجسته بایسته. ردیف دوم گلبرگ‌ها را از سمت مرکز روی ردیف اول دوخت میکنم. بعضی از گلبرگ‌ها ممکنه روی گلبرگ قبلی بخوره و بعضی از اون ممکنه که لابلای گلبرگ‌ها زده بشه. موقع دوخت حواستون باشه که گلبرگ قبلی رو به سمت پایین نکشه. برای ردیف قسمت پایین گلبرگمون ما میایم و از این گوشه شروع میکنیم به دوختن. گلبرگ رو به این صورت دوخت میزنیم. من آوردم روبان رو بالا، برگردون کردم به سمت پایین گلبرگ، حالتش میدم و اینجایی که انگشت من قرار داره دقیقاً در زیرش سوزن فرو میره. این اولین گلبرگ قسمت پایین گل هست. از نصف طول اون در میارم و دقیقاً نزدیک گلبرگ. و دومین گلبرگ ردیف پایین رو باز دوباره دوخت میزنم. اونم به صورت کاملا برجسته. دقیقاً از این ناحیه تا این قسمت پایین یه چیز حدود 3 سانتی متر ارتفاع داره. برگردون گلبرگ به سمت پایین اونه. دوباره از نیمه گلبرگی که جدید دوختم در میام و دقیقاً از زیرش و عین همون 2 گلبرگ قبلی دوختم رو تکرار میکنم. دوخت ادامه پیدا میکنه تا به این قسمت از گل برسم.
آخرین ردیف، آخرین گلبرگ از این ردیف. اینم آخرین که دقیقا میخوره لب گل. فرم و حالتش میدم. از این مدل گلبرگ 4 ردیف دیگه من دوخت میکنم تا برسم به این ناحیه. برای دوخت ردیف بعد من دوباره از اینجا شروع میکنم به دوختن، میرم تا آخر. ردیف سوم دوباره از اینجا شروع میشه، میرم تا آخر این نقش گلی که دارم. هر ردیف کاملا چسبیده به ردیف قبلی دوخت میشه. از نیمه گلبرگ بیرون میام و دوختم رو تا 4 ردیف ادامه میدم. شما میتونید که نقشه یک گل ساده رو بکشین و به همین نحو دوخت بکنید. آخرین ردیف رو دوخت میزنم و بعد میریم سراغ گلبرگ‌های برگردونی که توی نقشه وجود داره. برای دوخت گلبرگ‌هایی که برگشته از همین گوشه شروع می‌کنیم و عین ردیف بالا که دوختیم همون دوخت رو اینجا تکرار می‌کنیم. پیچ روبان رو همیشه باز کنید. حتی یه مقدار گودی به گلبرگ بدید. انگشتتون رو که اینجا بذارید حالت میگیره. هر زاویه‌ای که گلبرگ روی نقش پارچه ایجاد کرده ما به همون سمت اون رو دوخت میکنیم.
این قسمت چون 2 طبقه گلبرگ برگشته داشت، دقیقا مثل این قسمت رو من تکرار براش کردم. این گل تقریبا تمامه، مرکز اون مونده و اینکه ما بتونیم حالت گلبرگ‌های گل رو بتونیم حفظ بکنیم. آخرین گلبرگ ردیف پایین هم زده میشه. برای مرکز گل از نخ شماره 6 استفاده میکنیم. 2 لا یا 1 لا سوزن رو میاریم بیرون. افقی میگیرید. 2 بار یا 3 بار دور سوزن میچرخونید نخ رو و به این صورت یک دوخت تزئینی برای مرکز گل به وجود میاد. من این کار رو انقدر تکرار میکنم تا کاملا وسط گل پر بشه. یه دونه دیگه گل وجود داره این قسمت نقشه که این هم به همین روش دوخت میشه و هیچ تغییری توی دوخت اون وجود نداره. بقیه گل ها رو من توی اپیزود بعدی براتون آموزشش رو میذارم. اگر که این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک بکنید و سابسکرایب یادتون نره. دقت بکنید یه سری از گره ها دقیقا روی گلبرگ ها زده میشه و یه سری از گره ها روی قسمت مرکزی گل. در انتها این گل توی اپیزود بعدی رنگ‌آمیزی میشه. منتظر قسمت بعدی آموزش ما باشید.